نمیدونی چجوری از شر گناههای کبیره‌ای که کردی نجات پیدا کنی. روایت داریم کفاره گناهان کبیره این است که انسان به داد یه غمزده برسه یا یک نفر رو شاد بکنه. بچه‌تو شاد میکنی، همسرتو شاد میکنی، پدر مادرتو شاد میکنی، خدا شاد میشه، خوشنود میشه ازت. اگه کمک به یه انسان ولی دشمن کفاره گناهان کبیره است، به فریاد امام زمان رسیدن چه اثری داره تو زندگی انسان بتونه امام زمانش رو شاد بکنه. چیکار کنیم غم ها رو برطرف بکنیم؟ فکر نکنید کمک کردن به یه نفر یعنی که بدهکارش رو بدی. این فقط نیست. شاید یه نفر با خدا آشتی بدی حجم غم هاش کم میشه. با خودش آشتی بدی به آرامش میرسه. هیچ چیز بالاتر از کار فرهنگی نیست. هر کس غمش طولانی میشه شیطان روش تسلط پیدا میکنه و همه روش هایی که ما میتونیم یه غمو برداریم، حتی شوخی کردن. کسایی هستن که بدون اینکه لودگی داشته باشن میتونن بقیه رو بخندونن، شاد میکنن، پیش خدا هم خیلی عزیزن. شیطان فرار میکنه اونجایی که مؤمنین میخندن.